درود دوستان، این سری میریم سمت وستفال تا ببینیم چه ماجراجویی هایی میتونیم توش انجام بدیم. بریم ببینیم چطوریه. وارد وستفال که میشیم اوایل مسیر به زوجی برمیخوریم که همراه اسب و درشکشون کنار جاده وایسادن. کشاورز فلبرو و همسرش ورنا تعریف میکنن که یه عالمه دوز ریختن سر مزرعهشون و اینا با عجله زندگیشون رو برداشتن و راهی این جاده شدن. اما وسط راه درشکشون خراب شده و اینجا گیر افتادن. تئودور به همون میگه ساعتی که پدر ورنا تو روز عروسیشون بهش هدیه داده بود رو توی این وضعیت نابسامان تو مزرعه جا گذاشته. درخواستی که ازمون داره اینه که بریم این ساعت رو از توی مزرعهشون واسش بیاریم. ورنا هم میگه اسبشون بلنچی بعد از طی این مسیر و همه کارهایی که کردن خیلی خسته شده و چون انتظار این رو نداشت که واگنشون وسط راه خراب بشه فقط قبل از راه افتادن به بلنچی غذا داده بود و متاسفانه با خودش چیز بیشتری نیاورده. ما قراره بریم چند بسته غلات واسه بلنچی بیاریم تا تغذیه کنیم. نکته جالبی که این خانواده دارن سخاوتمندیشون در عین وضعیت بدشون هست. خونه و زندگیشون رو از دست دادن اما به عنوان جایزه واسه کوست ها مثلا 10 قرص نون و 10 لیوان شیر بهمون میدن که خب خیلی زیاده. ورنا در نهایت دستور پخت آبگوشت وستفال رو به ما میده و ازمون میخواد اونو به مزرعه سالدین ببریم و تحویل سلما بدیم. این دستور مواد زیادی میخواد: گوشت کرکس، چشم ملاک، پوزه یه مدل گراز و بامیه. از هر کدومم تازه 3 تا. میتونید حدس بزنید که این کوست چقدر زیاد طول میکشه. این البته تنها غذای مخصوص وستفال نیست. سلما همچنین ازمون میخواد واسش جگر گراز بیاریم تا پای جگر درست کنه. خب به هر حال در پایان هم یاد میگیریم این به اصطلاح آبگوشت رو بپزیم و هم از این کوست یاد میگیریم یه پای درست کنیم. ما توی وستفال با یه موجوداتی آشنا میشیم که مترسک‌های ترسناکی هن. چشمای قرمز دارن، پنجه‌های آهنی دارن و گفته میشه برنامه ریزی شدن تا انسانا رو بترسونن و بکشنشون. وقتی وارد مزرعه سالدین میشیم و با کشاورز سالدین صحبت میکنیم میگه به لطف این موجودات که هاروست گولم هستن کلی آدم خوب از وستفال فرار کردن. ولی میگه من موندم و پا پس نمیکشم. درخواستش هم از ما اینه که 20 تا از اینا رو نابود کنیم. What? 20 تا آخه؟ What? شایعاتی وجود داره که گابلین ها این دستگاه ها رو ساختن. عده دیگه هم باور دارن که کار انجمن دفاعیاسه تا با ترسوندن مردم راه رو برای قاچاق و دزدی باز بذارن. البته تو جاهای دیگه تونستن اینها رو طوری برنامه ریزی کنن که از محصولاتشون محافظت کنن و براشون مفید باشه، ولی واضحاً وستفال جزء اونا نیست و این موجودات وحشتناک رو توی وستفال زیاد میبینیم. گولم در اصل موجودی از افسانه‌های یهودی هست و طبق این باور از گل ساخته میشه. کلمه گولم تو عهد عتیق دیده میشه که معنی جنین رو میده. توی تلمود هم اشاره به این شده که آدم اولین بار به صورت گولم خلق شد.
افسانه خلق انسان البته از گل یا خاک که تو این مورد هم گلم هست بین ادیان ابراهیمی شایع هست. تو قرون وسطا باور برخی از مردم این بود که با استفاده از یه سری مراسم و نوشتن اسم خدا یا شم با حروف الفبای عبری روی کاغذ و گذاشتنش توی دهن گلم میشه یه گلم رو فعال کرد و زنده کرد. این باور به افسانه استفاده از اسم خدا البته توی مسلمون ها هم وجود داره. مثلا معتقدن با استفاده از اسم اعظم خدا که فقط پیامبرهای بزرگ این رو میدونستن و نسبت بهش آگاه بودن میشه کارهای محیرالعقولی انجام داد. در طول قرون وسطا افسانه های مختلفی از ساختن گلم ها وجود داره. معروف ترینشون شاید مربوط به قرن 16 و یهودا لو بن بسالل باشه، خاخام پراگ. تو این باور قرار بود که یهود ستیزان به یهودیان حمله کنن و بکشنشون و این خاخام برای محافظت از جامعه یهودی یه گلم به اسم یوزف میسازه. نسخه‌های مختلفی هم از این داستان وجود داره. تو یکیش خاخام که معروف به مهارال بوده هر جمعه عصر شم رو از دهن گلم خارج میکرده تا در شبات که به شکل نمادین تو یهودیت هفتمین روز آفرینش هست یا همون شنبه خودمون استراحت کنه، تا اینکه یه بار یادش میره شم رو ورداره و گلم شروع به خرابکاری تو این روز میکنه. یه نسخه دیگه داستان هم اینه که گلم عاشق میشه و وقتی به عشقش دست رد زده میشه شروع به پرخاش و ناراحتی میکنه. در نهایت مهارال شم رو از دهن گلم بیرون میکنه و گلم چند تیکه میشه. بقایای گلم رو هم طبق افسانه توی کنیسه آلتنویشول توی پراگ نگهداری میکنن تا اگه لازم شد خاخام‌های آینده زندش کنن و ازش استفاده کنن. بعضیا معتقدن که داستان فرانکشتاین از مری شلی الهام بزرگی از همین داستان گلم گرفته. امروزه ظاهراً تو عبری هم گلم به معنای فرد احمق هست و استعاره از موجودی هست که تو شرایط کنترل شده به فردی خدمت میکنه اما با عوض شدن شرایط کاملا ضدش عمل میکنه. ما موقعی که جنگل الوین رو ترک میکردیم قرار شد گرایان استارتمنتل رو توی وستفال پیدا کنیم که بالاخره توی تپه نگهبان تشکیلاتش رو پیدا میکنیم. چیزی که دستگیرمون میشه اینه که غیر نظامی ها و کشاورزهای وستفال به همراه خانواده هاشون توی این تپه جمع شدن تا در مقابل تهدیدهای انجمن برادری دفایاس بایستن. حالا باید ببینیم از اینجا به بعد چه بر سر این گروه شبه نظامی خواهد اومد و ما چطوری میتونیم بهشون کمک کنیم. وقتی با گرایان صحبت میکنیم یه سری چیزا رو واسمون مرور میکنه. دزدهایی که باعث شدن مردم به شکل دسته دسته مهاجرت کنن همونطور که میدونیم خودشون رو دفایاس صدا میزنن. راهزنها خیلی گسترده مناطق زیادی از وستفال رو اشغال کردن و استورمویند متاسفانه نیرویی برای حمایت از مردم و پسگیری زمین‌ها از دفایاس نفرستاده و واسه همین خود مردم دست به کار شدن و این گروه شبه نظامی پیپلز میلیشیا رو تشکیل دادن. هدف در این گروه فقط یک چیزه: ایستادگی و مقاومت در برابر اشرار دفایاس. گرایان چندین مأموریت به ما میده تا دزدها رو تو نواحی مختلف وستفال
از بین ببریم. اینجا کلاً کوست های متعددی داده میشن. مثلا یکیشون اینه که بانداناهای قرمز چرمی که دوستای دفایاس میپوشن رو جمع کنیم و این نکته اینجا جالب میشه. توی نورثشایر دوستها بانداناها یا این ماسک‌های حصیری رو میزدن. توی جنگل الوین این بانداناهاشون کتانی بود و توی وستفال هم ظاهراً از چرم استفاده میکنن. در کنار این مأموریت‌ها هم با کاپیتان دانوین آشنا میشیم. کاپیتان بهمون میگه استورمویند ما رو تنها گذاشته و اینجا درگیر اشرار شدیم. میگه وستفال خونه منه و من شهروندهایی که تصمیم گرفتن اینجا بمونن رو تنها نمیذارم. در نهایت میگه اینطور به نظر میاد که نولها با راهزنهای معادن مرده یا دد ماینز همکاری میکنن و ازمون میخواد یه تعدادی از اونها رو بکشیم. افسر لوئیس هم میگه ما کمک مستقیمی از استورمویند دریافت نکردیم ولی رابطی تو استورمویند داره که معتقده میتونه لااقل برای ما زره نظامی و تجهیزات تهیه کنه. میگه سریعاً بریم این فرد رو که اسمش آزریک هست پیدا کنیم و نامه‌ای که لوئیس توش لیست لوازم و تجهیزات مورد نظرش رو نوشته بهش تحویل بدیم. در پایان نامه نوشته اگر روزی وستفال از دست اشغالگرها آزاد بشه من شما رو به خونه خودم دعوت میکنم و از غذاهای لذیذ وستفال براتون میپزم. بعد ما بارون میباره از شازادی پر میشه این خونه از رقص و گل و شادی ما بریم تو سینه ها رگبار. آزریک لوازمی که لوئیس میخواد رو به همون میده و ما دوباره به سمت وستفال پرواز میکنیم. بعد از انجام این مأموریت‌ها برایان استاوتمنتل ازمون میخواد که راجع به رهبر دفایاس و مقرشون اطلاعات کسب کنیم. برای این میگه بریم کوهستان ردریج که منطقه‌ای در شرق جنگل الوینه. اونجا توی یه مسافرخونه‌ای در لیک شایر یه جاسوسی به اسم ویلی رو پیدا کنیم و باهاش صحبت کنیم ببینیم که راجع به گروه دفایاس چه چیزهایی میدونه. این شروع کوستلاین انجمن برادری دفایاس توی وستفاله. خیلی ممنون از اینکه این ویدیو رو تماشا کردید. تا قسمت بعدی فعلا ارادتمندم.